اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. باید شما آگاه باشیم نسبت به مسائل های داخلی و نسبت به مسائل های خارجی. و امروز که او مسئله مهم را ما در خدمت شما میخواهیم بگم، او پلانینگ و منصوبه بندی مغربی ممالک و سیکولر ممالک است. اینا ما دیدن خاصا امریکا وقتی که دید روسیه در از لحاظ قوت نظامی یعنی فوجی طاقت که در ابراو میشه در منطقه و آهسته آهسته که چین در نزدیک میشه، که ایران در نزدیک میشه، طوری که نیتو و که اروپی ممالک برنامه ریزی کردن بسیار از گاه چون اینا بسیار دقیق هستند. اما منافقه کارش میسته که معمولا نسبت به مسائل های اجتماعی اما ملکی خو یا مفادات ملکی خو یا حریف خو میخواه که از رقابت خارج کنه یا از کمپیتیشن میخواه خارج کنه، اینها بسیار طولانی مدت کسته برنامه ریزی مونه و مختلف جاها کسته اینا پوینت اوت مونه و زبات کارخور کسته و اجرا مونن. اینا دیدن روس کسته روسیه درو بسیار درو پیش رایه کاری کت کسته یوکرین را اما مثلا وادار کد چی را اور ورغلاو کد بسیار لالیچا دادک تا اور گرمودر نیتو کسته میری و ای چون که یوکرین هم خود در مرز روسیه بود و روسیه را کسته دزی جنگی بسیار طولانی مدت روسیه هم یک خواب خرگوش دیده بود که ما ایره دمنه یک هفته دو هفته یوکرین از بین مبرم از اول نیتو و اروپی ممالک جرمنی فرانس و انگلند و خود امریکا اینها آمدن کمک کردن و اون امروز میگن که یک سال بیشتر شده که روس در یوکرین پسا وسته و از لحاظ اقتصادی چقدر مشکلات روسیه پیدا کرد و از لحاظی که نیروی انسانی یعنی انسان فوجاش چقدر کشته شد. درسته یوکرین رم نقصان داد لیکن از لحاظ اقتصادی چقدر نقصان ملاو شد خو جایی کدام شک کم نیست. از اول یوکرین هم یک دنامی امریکن که تزیانگر بود مسائل سیاسی رو میگفت که یوکرین بسیار بیوقوف است که در دام امریکا گرفتار شد، در دام اروپی ممالک گرفتار شد و یک قربانی کا بکرا جور شد. برای اروپی ممالک برای امریکا یگو کس قربانی جور کدو یا یگو کس قربانی کا بکرا جور کدو هیچ بریز ناکسته هیچ مشکل نیست. اسامه بن لادن ولی انسان ها را جور مونه از بعد امورم مکشه ابو بکر بغدادی ولی انسان ها را جور مونه از بعد امورم خودون شکسته مکشه یا گو جایی که کسته مبرشی از بعد پروپاگاندا مونه چون میدیام گیر زینا است که ای فرد مثلا کشته شد یا ایرمو کشتی و از اون یک اهداف پازیتیو بریز خود خو اینا حاصل مونن. لذا ما میخوایم رو بگم که ما باید متوجه باشیم که دشمن چیکار مونه داره، دشمن شناسی داشته باشیم، دشمن شناس باشیم. از دیگر بازانی من چین را که واقعا رقیب کلان امریکا و اروپی ممالک است. شما تو که چین در عرصه اقتصادی در فیلد اقتصادی و در فیلد نظامی فوجی و جنگی اسلحه بسیار زیاد ترقی کرد. شما تو که در هر جای اروپا سامان چین که است مورد در استرالیا هست در امریکا هست. خب اینا برای از اینا قابل عزم نیست دیگه، اینا عزم نمیتونه. باید چین رو دیستراب کنه و چین رو باید مشغول کنه به مختلف مشکلات اقتصادی یا مشکلات امزی داخلی جنگ ها. خب لذا امزی خاطر اینها در منیمزی میدل ایست جنگ ها را انداخت و آغاز از غزه و لبنان و حزب الله جنوبی لبنان که است که اسرائیل شروع شده. اینها در سوریه دوباره جنگ شروع مونه. اینها در ایران که است ایران ممکنه که بگه در جنگ دیگو جنگ که اسرائیل مشغول کنه. ایران هم در هوشیاری نشو میده. امیتر افغانستان دوباره اینا طالبان را ختم کرد نیست بسیار در زودی داعش را اینجا دوباره اینها میره که تاکه هم برای تنشن برای اسرائیل جور برای چین جور شونه، هم برای دردسر برای روسیه جور شونه، هم دردسر برای خود برای ایران که است جور شونه. برای از سی ملک مثلا این مشکلات را میخواه به وجود بیره و جنگ ها که شروع شد نیه. یک جنگ مقرشی یعنی زمین چی ممکنه پاکستان باشه، به هر حال استبلیشمنت پاکستان فوج پاکستان ما خبر ندارم که چیکار مونه. آیا ملک را از این چیز نجات داده میتونه یا نه، یا خودون چه مصروف عمل هست از این سازش امریکا و از اروپی ممالک برای اینکه جیب های خوب از جنرال ها پر کنه.
اوشی والله العالم که بظاهر که درو اینا مخالف طالبان مشان یا طالبان را میخوای از بین ببره و معلومه میشه که درو زمینه را شاید بری داعش به اعمار کنه یا گو هدف دیگه داره. بالهر میخواست بگم که امریکا و سکولار ممالک اینا منافق است و دیسی سکولاریسم اینا را پرچارشی من شیدایی از نه است ناریز نارمیزنه. اینها بسیار بلند مدت برنامه های شیطانی داره و مسلمان ها کمزور و مذهبی افراد هم کمزور اینالایز نمیتونه مسائل ها را اینالایز نمیتونه. همین الله یاری را تازه اینا تبال نفهمیده اهدافش رو میشه. وقتی که مو ویدیو جور میده خلافش میگی او اجاقا چرا مناظره نمونی بابا او درو برای یک خاص مقصد درو وارد عمل شده. یاسر الحبیب ولی انسان ها ملا زاده ولی وهابی ولی انسان ها اینها میلیون ها درو دلار اینا درو خورده رهیه و اهداف از را پیش میبره. لذا دشمن شناسی باید بسیار منی جوان ها باید طاقت چی و قدرت چی یا ماده چی یا انرژیش باید پیدا شونه. نه نموشه چرا چون که جوان ها از مود موبایل که است مشغول است ریلز وغیره تو مونه فیلم وغیره تو مونه در هالیوود اینا را فیلم هایش مبتلا هست ایگو نو فیلم باید بسیار در زودی تو مونه سیاسی انالایز که است نداره اجتماعی انالایز که است اینا نداره اینا نمیتونن اینها چرا چون که مشغول به ذی کارها خود خورا نکده. از من جوانهای عزیز جوانهای مذهبی بیدار باشین دشمن شناس باشین. جنگ اسرائیل را که جنگ حزب الله را باید دقیق باید مورد مطالعه قرار بدی. اگر مومای فلسطین را حمایت منی اگر مومای اسرائیل خلاف شی گپ مزنی اینها امو ریشه را که ما ان شاء الله آینده میگم فساد دمو ریشه شی امین ممالک است. اینها اگر واقعا ختم شونه داعش هم ختم میشه اینا میگن طالبان هم از بین موره الجبهه النصره از بین موره القاعده هم از بین موره اختلافات شیعه سنی که است زیاد نمیشه. یعنی ای کشت و کشتار و ای فرقواریتی که در مختلف جاها ما میگنی اینها تمام نام نهاد فرقواریت است. مسلمان ها مشترکات چی بسیار زیاد است. مو چرا باید فکر کنی به قول رهبر عزیز که مو باید از ناکد مناظره ها اونا را شیعه کنی. واقعا مو کد عمل خو مو کد محبت خو مو کد الفت خو مو کدی امو اشتراکات را پروموت کدو. امروز ما میگنی فلسطین را که حمایت کده بسیاری از فلسطینی ها و حتی یک کلان عالم از ناکس شیعش میگنه که یعنی شیعه است. آیت الله العظما آقای سیستانی بزرگوار وقتی ما مگه اهل سنت مو اینها کزنا اختلاف نداره بلکه اینا جان از مو هسته اینا نفسی از مو هسته. چرا مگه ای بینیش را الله یاری نداره و نمیخواه که بینیش دمنی جوان ها پیدا شونه منی مذهبی افراد پیدا شونه و خبر داره اگر ای بینیش الله یاری اگر خبر یعنی بفهمه که ای بینیش پیدا شد یا او روز ای بینیش پیدا شد جای ازی که است دمنی سوسایتی نیست. جای دیگه اسرائیل دمنی سوسایتی و ممالک اسلامی که است نیست. اینها کار مونن اینها مهنت مونن اینا وزیر اعظم ها را اینا پرزیدنت ها را اینها ماید امری از این ممالک از خود از ممالک بسیار اینها را ترین مونن که شما مردم خور عیاش کنین شما مردم خورد گرسنگی مبتلا کنین شما مردم خورد مختلف موضوعات که است مبتلا کنین تا مود اهداف شما خو کست برسی مود اهداف شما خو برسی اهداف شیطانی خو کست مو برسی. لیکن جوان های از مو تاسفانه این مطالب را متوجه نیست. خدا مور عقل بده. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.